محمد ابن عبدالوهاب کتاباش رو ببینید، یک کتاب خیلی کوچک الرد علی الرافضه داره. بقیه کتابا همگیش بر علیه کیا؟ بر علیه اشاعره. ابن تیمیه یک کتاب دارد بر علیه شیعه، اون کتاب منهاج السنه. اما بقیه کتابش صدها کتاب دارد بر علیه کی؟ بر علیه اشاعره، تکفیر اشاعره، اینا مشرکن، اینا مشرکن. دیگر شما الان اصلا میشنوید، شما اصلا الان میشنوید که وهابی ها بقیه عمریه را تکفیر بکنن؟ نمیشنوید. این اصلا این مسئله دفن شده در این 40 سال گذشته. چرا؟ چون اون جبهه‌ای که بین اینا داغ بود، این حماقت دولت ایران، این حماقت دولت ایران، حماقت آقای خامنه ای، حماقت آقای خمینی، اون جبهه را اصلا اینا را با هم برادر ساخت. همونطوری که یهود و عمریه را با هم برادر ساخت، صهیونیست و وهابی را با هم برادر ساخت، همونطور اشاعره و وهابی را بر علیه ما برادر ساخت. بر علیه ما برادر ساخت، متحد شدن بر علیه تکفیر شیعه. چرا؟ چون اینها ادعای امامت جهان اسلام